سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز قولی که دادیم کلیپ پرواز هلیشات هالیستون رو میخوام براتون بذارم. بعد خدمتتون عرض کنم که این پارچه لندینگمون بودش که برای ساخت ترامپولین خودمون درست کردیم. کلیپ آینده میذارم کلیپش. بعد خدمتتون عرض کنم که وقتی دستگاه رو روشن میکنیم یه علامتی اینجا میاد به صورت چشمک زن، یعنی اول باید کالیبرش کنیم. به این صورت، بعد عمودی. خب برای شروع پروازمون وای فای وصل میکنیم. 13 تا ماهواره پیدا کرده دستگاهمون که باید اینجا سبز بشه، توی تلفن همراهمون هم بزنه. بعد میریم برای استارت. اینجا کلیپ دیدین تا کجا بالا رفتش هلیشات، چون اینجا توی حالت مبتدی بود. اینو آفش میکنیم این گزینه رو و بقیه چیزا آخرین پروازی که میتونه ارتفاعی که میره رو همه رو براتون میذاریم آخر. به این صورت. و بعد میگه که انتقال بدم آپدیتمون و اطلاعاتمون رو. اوکی. خب یه بار دیگه الان پرواز می‌کنیم، میذاریم رو خود استن، چون می‌خوایم تست برگشت به خانه رو هم تست کنیم. خب تست پایداری رو میخوایم ببینیم که باد بسیار شدیدی هم الان داره، نزدیک 20 کیلومتر بر ساعته، ولی هر کاری هم میکنیم هلیشات رو هم جای خودش وایساده. حتی من فشارش هم میدم به پایین، سنسورها نمیذاره این هلیشات بیاد پایین. خب خیلی ممنونم. قولی بود که از گذاشتن کلیپ براتون گذاشته بودم. امیدوارم برای آنباکسینگ های دیگه کانال ما رو سابسکرایب کنید. ممنون.